به نام یاد خداوند بزرگ و مهربان و سلام بر شما محسنین عزیز. امیدوارم که صحتمند و تندرست بوده و بدون از مشکلات و گزندهای روزگار باشید و بدون از مریضی ویروس کرونا باشید. انشاءالله که تمام دروس را با پلان ها و تقسیم اوقات معین، امیدوارم که تمام دروس خود را با خوبی تا این تا در از قسمت به خوبی پیش برده باشیم و بدون کدام مشکل باشیم. خوب درس شروع میکنیم با شما در جلسه با مبحث جدیدی به نام استفاده از حرارت در تشخیص و تداوی. خب بحث کلی ما که در اینجا در چند سلات گنجانیدیم استفاده از حرارت در تشخیص و تداوی. خب انشاءالله که مطمئنم حرارت فهمیدیم، درجه حرارت، مقدار حرارت، مسائلی که با آنها درجه حرارت و مقدار حرارت اندازگیری می شود و طریقه های انتقال حرارت و دیگه مباحثی که تا اینجا درباره حرارت خوندیم و آشنایی کامل انشاءالله با حرارت پیدا کردیم. حال ببینیم که این حرارت چی نقشی در تشخیص و تداوی در قسمت تبابت داره. خب در قدم اول موضوعی داریم، آخذه های تشخیصی حرارت و سردی، یعنی آخذه هایی که حرارت تشخیص میده که حرارت گرمه و سرده و چگونه هست. گفته میشه که انسان ها توانایی داره که درجه حرارت های مختلف اهم از درجه گرمی و سردی را در حالت های خاصی، یعنی سردی که تا حد زیاد باشد، یعنی درجه حرارت فوق العاده پایینی داشته باشد، یعنی خیلی سرد باشه که باعث سرما شه و باعث سردی یخزننده باشه، تا سردی که تا حد درجه حرارت اون بالاتر باشه، مثلا خنک باشه، و همچنان از طرف دیگری گرمی که خوب داغ باشه که سبب گرمازدگی میشه و یا تا گرمی سوزنده میتونه انسان ها این درجه حرارت های مختلف کلی کنه. درجات مختلف حرارت حداقل به وسیله سن آخذه های حسی که در بدن است، سن آخذه های مختلف از همدیگر تشخیص داده میشه که این آخذه ها عبارتند از سن آخذه که گفتیم، در اینجا نام گرفتیم آخذه های گرمی، آخذه های سردی و آخذه های درد که فقط به وسیله درجه های فوق العاده شدید حرارت و یا سردی این آخذه ها تحریک میشه و بر علاوه مسئول احساس این تغییرات حرارت در بدن نیز میباشه. آخذه های حرارت یعنی آخذه های گرمی و سردی بلافاصله در زیر پوست در نقاط مشخصی که هست، اما به صورت مجزا یعنی جدا از هم قرار گرفتن، یعنی آخذه های گرمی و سردی به صورت مجزا در زیر پوست از هم به صورت جدا قرار گرفته که هر کدام دارای یک قطر تحریکی، یعنی تا یک اندازه مشخص اینا تحریک میشه، در حدود مثلا 1 میلیمتر هستن که اوقاتشون. در قسمت های اعظم نواحی بدن تعداد آخذه های سردی 3 تا 10 برابر آخذه های گرمیه، یعنی بیشتر از آخذه های گرمی 3 برابر تا 10 برابر از نو وجود داره و تعداد آنها متغیر بوده، از هم متفاوت فرق داره، از 15 تا 25 نقطه و سردی در هر سانتی متر مربع
از 3 تا 5 نقطه در هر سانتی متر مربع و در بعضی نواحی وسیع بدن تغییر می کند، یعنی کم زیاد می شود. تحریک آخذه های حرارتی احساس های مختلف را تولید می کند و مرکز تنظیم درجه حرارت بدن که در مقعده هیپوتالاموس که پیشتر به شما یعنی شکل و تصویری دادم که گفتم شما دکتر صاحب محترم بخونیم که خیلی کاربردها و وظایف زیادی به عهده دارد. حال اینجا هم گفته که مرکز تنظیم درجه حرارت بدن که در مقعده هیپوتالاموس توسط آخذه های مربوطه هنگامی که درجه حرارت بالا و یا پایین می آید، یعنی درجه حرارت تغییر می کند یا زیاد کم می شود زیاد بالا می رود، یا به صورت خلاصه از حد طبیعی گرم و یا سرد می گردد، توسط مرکز تنظیمی که درجه حرارت بدن که توسط غده هیپوتالاموس تعیین می شه. خب و همچنان در ادامه داریم تشخیص افزایش درجه حرارت، یعنی ما بفهمیم که درجه حرارت چگونه افزایش پیدا میکنه. در سالهای اخیر تجارب انجام شده که در این تجارب نواحی کوچکی از مغز به وسیله دستگاه هایی که اون دستگاه موسوم به ترموده گرم یا سرد می شوند، یعنی قسمتی از مغز توسط دستگاه ترمود گرم شده یا سرد می شده، یعنی یا حرارت می داده بازه یا حرارت می گرفته. و این خود ترموده ها دستگاهی که خود ترمود میگیم دستگاهی است که به وسیله جریان برقی یا به وسیله عبور دادن آب، یعنی یا به وسیله جریان برقی مثلا سرد میشه یا گرم میشه، یا اینکه به وسیله عبور دادن آب گرم از داخل از ترمود یا به وسیله عبور دادن که او ترمود گرم میشه، و یا اینکه میتونیم که آب سرد از داخل از عبور دهیم که دوباره دستگاه ترمود سرد میشه. ناحیه اصلی در مغز که در آن گرم کردن ترمود بروی کنترل درجه حرارت بدن هم تاثیر می کند، او قسمت هسته های بستری هیپوتالاموس و خودامی هیپوتالاموس است که با استفاده از ترمود معلوم شده که ناحیه هیپوتالاموس و خودامی محتوای تعداد زیادی نیرون های حساس به حرارت و همچنان یک سوم نیرون های حساس به سرما وجود دارد که نیرون های حساس به حرارت فرکانسی صدور پتانسیل عمل خود را به بالا رفتن درجه حرارت بدن به میزان 2 تا 10 برابر افزایش می دهد. یعنی اینجا متشخص می دهیم که درجه حرارت چیکار زیاد می شه. نیورون های حساس بر سرما برعکس فرکانسی صدور پتانسیل های عمل خود را هنگام افزایش بده که درجه حرارت بدن چگاره سقوط کند، برعکس که درجه حرارت بدن بالا میره. در اینجا میگیم که نیورون های حساس بر سرما برعکس فرکانسی صدور پتانسیل های عمل خود را هنگام افزایش بده که درجه حرارت بدن پایین بیاید. میکانیزم های عمل کننده نیورون ها برای زیاد یا کم کردن درجه حرارت بدن، ما میگیم که میکانیزم های عمل کننده نیورون ها برای زیاد یا کم کردن درجه حرارت بدن چند تا میکانیزم داره اینجا ما که اون میکانیزم ها سبب میشه درجه حرارت بدن زیاد شود یا کم شود، که ما در اینجا گفتیم در 2 قسمت این میکانیزم های کاهش دهنده حرارت بدن، یکی شماره 1 میکانیزم های کاهش دهنده حرارت بدن هنگامی که بدن بسیار گرم است، و همچنان به قسمت دوم که هست
خب در اینجا بخشید میکانیزم های کاهش دهنده حرارت که بدن هنگامی که بدن بسیار گرم است، ما در اینجا چند تا نام بریم که یکی گشادگی رگ ها تقریبا در تمامی نواحی بدن، رگ های خون زیر پوست شدیداً گشاده میشه که این حالت ناشی از مهار مراکز سمپاتیک هیپوتالامیس خلفی است که موجب تنگی عروق میشه و گشادگی کامل رگهای خونی میتواند سرعت انتقال حرارت به پوست را تا 8 برابر افزایش دهد و همچنان میکانیزم دیگه‌ای که کاهش دهنده حرارت بدن تحرک شدیداً تحریک میشود و تولید حرارت به وسیله میکانیزم لرزیدن صورت میگیرد. و از طرف دیگر میکانیزم های افزایش دهنده درجه حرارت که چند تا عملی که سبب ازی میشه که درجه حرارت افزایش پیدا کنه، میگیم هنگامی که بدن سرد میشه سیستم کنترل حرارت عکس العمل کاملا مخالف به وجود میاره که این عکس العمل ها عبارتند از برعکسی که در میکانیزم قبلی داشتیم، تنگی رگ های پوست که در سر بدن یعنی در کل بدن وجود داره و دیگری که راز شدن میها که تحریک سیمپاتیک موجب انقباض عضلات راز کننده میها میشود و همچنان افزایش دادن تولید حرارت که تولید حرارت به وسیله سیمپاتیک ترشح و تریپسین وجود داره. و مبحث دیگری استفاده از حرارت در تشخیص که ما چگونه میتونیم که با کمک حرارت یعنی در وقت طبابت مریضی ها رو تشخیص دیم. یکی از فعالیت های دفاعی بدن در مقابل مریضی اینی که بلند رفتن درجه حرارت آنه که دو حالت بالا رفتن درجه حرارت و یا پایین آمدن درجه حرارت اینا نشانه های مریضی در بیماری باشد که درجه حرارت بروی اندازگیری مقدار گازات خون یعنی گازات خون که اکسیژن کاربن دی اکساید اینجا باشد، این درجه حرارت بروی از این مقدار گازات خون خون شخص تأثیر دارد و تأثیر میگذارد که باید به درجه حرارت نرمال بدن تسیش. و درجه حرارت پوست از درجه حرارت معمولی اتاق بیشتره که در ادامه میگیم درجه حرارت پوست از درجه حرارت معمولی که در اتاق وجود داره یعنی درجه حرارت بالاتر داره بیشتره و درجه حرارت بلند بدن شخص از حد نرمال نشانه موجودیت محراق عفونی جدی در بدن می باشه که اگر درجه حرارت بدن خیلی زیاد شد و از حد نرماله که ما گفتیم تقریبا 37 درجه سانتیگراد بالا رود ممکنه که برای شخص خطرناک باشه و درجه حرارت پایین هم بیتونه که نشان دهنده مریضی باشه که از 32 درجه بود پیشتر خونده بینید که پایین تر بیاد مستوی مشکلات بروز می شد. و درجه حرارت پوست از درجه حرارت داخل خود بدن که هست کمتر حدود 4 تا 5 درجه سانتیگراد کمتره، یعنی وقتی که ما اگر با استفاده از ترمومترها گفتیم که ترمومتر فرمسال ترمومتری بود که زیر بغل مریض قرار می داریم که بیشتر در وقت گرمازدگی در اطفال که هست درجه حرارت بدن از نور که چک می نه از دو ترمومترهای دیجیتالی که فیلن جدید است در زیر بغل قرار می دهد همیشه او 3-4 درجه ای که سطح پوست با حرارت داخل بدن مریض هست او در نظر بگیریم که و او چیزی که ترمومتر نشان می دهد او با حرارت داخل بدن
سه تا چهار درجه فرق داره، یعنی کمتر. و گفتیم که درجه حرارت پوست از درجه حرارت داخل بدن کمتره و از درجه حرارت عادی اتاق هسته بیشتره. یعنی پوست ما اگر اینجا بیایم مقیاس بین ایدی درجه حرارت داخل بدن و اتاق بگیریم، درجه حرارت پوست از درجه حرارت اتاق کمتره و از درجه حرارت بیشتر باشد و از درجه حرارت داخل خود بدن چی کمتره. بنابراین میتوان مقدار تابش اشعه مدون قرمز از سنسور را اندازه‌گیری کرد و چون این تابش به توان 4 درجه حرارت به کالوینی که پیشتر ما در قسمت استیفن بولتزمن ارخاندیم، اگه یادشون باشه که به توان 4 درجه حرارت یک ذریب ثابت داشتیم که ضرب در به درجه توان 4 درجه حرارت متقی بود که اون درجه حرارت کالوینه و مقدار تابش مدن قرمز یک شاخص حساسی برای درجه حرارت سطحی بدنه که ترتیب جدول یا نقشه درجه حرارت بدن در لحظات معین زمانی نشان دهنده چگونگی جریان خون در بدن انسانه. زیرا که یکی از روش‌های عمده و اساسی انتقال حرارت در بدن جریان خون است که درجه حرارت پایین پوست، که یعنی درجه حرارتی که پایین باشه، حکایت از نارسایی جریان خون در یک قسمت معین از بدنه که میتواند ناشی از ضربه و نظایر آن باشد و درجه حرارت زیاد پوست در یک ناحیه معین ممکنه که نشانه یعنی اگر درجه حرارت زیاد گفتی کم باشه که این به ما مفهوم میرسون که در از قسمت جریان خون کمتره یا وجود نداره و در صورتی که درجه حرارت با در یک قسمت دیگری از بدن یا در بدن یک فرد دیگری باشه، اگر درجه حرارت در یک قسمت معین در یک قسمت درجه حرارت زیاد باشد در یک قسمت پوست، ممکن است که نشانه وجود یک قده سرطانی باشه که این قده در مقایسه با سایر انساج خیلی سریع رشد میکند و از این رو به خون بیشتر نیاز دارد که در اونجا درجه حرارت زمان که خون بیشتر باشد درجه حرارت زیادتری اونجا هم وجود دارد و اندازه‌گیری درجه حرارت سطح بدن نشان میده که درجه حرارت یک نقطه به نقطه دیگر تغییر میکند که به عوامل فیزیکی محیط بیرونی و فعالیت‌های داخلی و عملیه گردش خون که نزدیک پوست کامل که عامل تعیین کننده است بستگی دارد. یعنی این سطح بدن که ما حرارت میگیم و در وقت چک کردن تعیین کردن از یک نقطه به نقطه دیگر تغییر میکنه و همچنان به عامل های فیزیکی که یکی محیط بیرونیه که اون محیط بیرونی سرد و یا گرم به وضوع بستگی دارد، حرارت سطح بدن و همچنان به فعالیت های داخلی بدن مثل گردش خون بزنو بستگی دارد. مبنی بر تغییر چنین عملی‌های داخلی که ممکنه نشانهای غیرعادی بدن باشد، طبیب را در تشخیص امراض مختلفه موفق می‌سازد. محققین برای اندازه‌گیری دقیق درجه حرارت سطح بدن و ارتباط آن به شرایط آسیب شناسی در تلاشند. خب تا اینجا جلسه به پایین میرسونیم. انشالله که مفهوم این جلسه و درک کرده باشیم و در اخیر بهترین ها را برای شما محصلین عزیز و عالی قدر آرزو میکنم. امیدوارم که در بخش هایی که بیشتر مربوط به طبی میشه میفهمم انشالله که چی مبحث سختی اینا که میخونیم و تا اینجا هیچ چیزی یعنی فرمول یا ثبوت یا دیگه کدام چیزی از فیزیک ما گپ نمیزنیم، فقط درباره حرارت و حرارتی که چی عوامل و چی تاثیراتی در بدن داره با شما میخونیم انشالله که چیز واضحی بر شما باشه و چیز و همچنان موضوعات دلچسبی برای شما عزیزان باشه. خب در اخیر بهترین ها را برای شما
عزیزان آرزو میکنم انشاءالله که موفق و معید باشیم. تا جلسه بعد خدا نگهدار.